امی دو دانه را به او کاکا فری بده، مفت بده. صحیح. باز شاید ما برای یک بدیلش بدم. صحیح. میدی برش؟ ای تو فکر کن که این را من 2000 افغانی از پیشت گرفتم. اگر دلت امیالی میری خانه بچه‌تم تر زنگ زده بود. برو قراری می روز سرد در خانه یک جای امرا بچه‌ت بیار. سلام علیکم کاکا. بسیار میبخشید تلفن صحبت میکنی؟ بله بله بله. خب برو صحبت کن تو. خوب هستی؟ شما خوب؟ صحت خوب است؟ بخیر باشین، سلامت باشین. این خوب یا موضوع شخصی است. کی امروز کی صحبت میگی؟ من کمی گپایت شنیدم. بچه‌م بود. چی میگفت؟ بچه‌م دای بارش رفتی دکار من شکر مسئله مجبور رفتم دکار دیگه. زوی ورته ویلی چې څنګه په دې یخ کې تللی کور نه ورته زنګ وهلی. خو کاکا شو چی خوردی یادت است؟ چی خوردی؟ شو دارن تخم مرغ بود کمی لوبیا بود. چی قولادا داری خانواده؟ خانه 10 نفر. چند 10 نفر هستین؟ و فقط خودت کار میکنی؟ همه گلپی رو میفروشی؟ گلپی. از کجا آوردی گلپی را؟ گل مارکت آورده. این گلپی از کجایی است؟ از جلال آباد اینجا میاره. از جلال آباد است یا از لغمان؟ از اون میاره ما. خوب کاکا چقدر گلپی مانده؟ 11 دانه مانده. چند از دانهش؟ دانه 30 روپیه. دانهش 30 روپیه؟ قیمت نیست؟ نه. قیمت است. 30 روپیه. ای ماشاءالله. خوردم از به خدا. اخیرش چند میتی؟ جوره 50 را بود. جورش 50 میتی؟ خب این کلش که من بگیرم باز تو چی میکنی؟ یارم میبرم خانه دیگه. خانه میری؟ خب خوی را حساب کن که من بگیرم؟ جورش 50 گفتی؟ اوکی. این 50 صحیح شد؟ این هم 100 این هم چند شد؟ من گردوات شد 200 2.5 ساعت خب امور 30 میگیرم تو که میگی 50 100 50 1.5 ساعت 50 200 2.5 ساعت ایره تو گفتی چند حساب کن؟ برو 30 روپیه 30 این 30 روپیه چند شد؟ 280 بله امیر خب من بر سپیشت میگیرم 200 برو همه کلش هم 30 حساب کن خب؟ هم 30 میگیرم تو داره که چند شد؟ ما خب کل 220 روپیه دارم کلش 220 روپیه دارم ما خود 280 بوده ها؟ کم میشه برو امیر حساب کن برو خیر از پیش اندوال تا میگیریم از اندوال میگیرم؟ دارم خلاص خیر است برو کاکا خیر است ما 220 حساب کن 50 رو به کم میشه خیر است برو این سرد است برو در خانه خب صحیح برو ها؟ نه 220 روپیه صحیح است؟ تشکر این را چه قسم ببریم؟ پلاستیک چیزی داری؟ نیدم کتولات فسید خب این را مجبور هستم که همون تو ببریم خب والله خیر دستونه خساره برو ارزان راکړه مراد را سره وکړه تشکر کی مراد کړي سلامت باشی زنده باشی خو یې ما میبرم الې تو چې قسم ببرم تو خو میشینم تو امرم کمک کو خو بیا کی ببرم دمشق این رو خو میبریم د موتر خو پیش از این بیا که یک معامله کنیم صحیح است؟ صحیح امی دو دانه را به او کاکا فری بده مفت بده صحیح باز شاید ما برای یک بدیلش بدم صحیح میدی برش؟ آفرین چقدر خوب بدی برش این ای کاکا است تو یه دویشه ای است تو ای ماشالله خو عالی این را در موتر میبریم نمیفهم برو ای تو میکنیم کاکا خو او 220 روپیه مست تو این مست تو به خاطری که دو دانه را به او دادی خیره و بدیلش که برات گفته بودم که بدلایش برات میتم بدلایش است
ای تو فکر کن که این را ما 2000 افغانی از پیشت گرفتم صحیح است؟ سلامت باشی خیر و این است تو ایرا اگر دلت میشینی ایرا میفروشی خلاصش میکنی باز خانه میری اگر دلت امیالی میری خانه بچه‌ت هم تیار زنگ زده بود برو قرار می روز سر ده خانه یک جای امرای بچه‌ت صحیح است؟ تو بیا راځي چې دا بلم پرې نږدو دغسې خب یادر اینه امی 2000 روپیه تم بگی تو کراچی را آوردی؟ آه ما این کراچی چی میکنی در کراچی دی؟ این کراچی دی سردی چی ببره مردم؟ کمک برابر شده غریب مردم چند بچه داری در خانه؟ 7 سال هستیم فقط خودت کار میکنی؟ کارم نیست دیگه کاروبار نیست تشکر که برم دو گل پیرم بر کاکا صدقه کرد و شما همین 2000 افغانی رم بگی و سر دست به نظرم برو در خانه بخیر و همین روز امرای خانوادت با خوبی و خوشی تیر خیر باشید زنده باشی کاکا